به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد، خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده رهنمای. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما دانش آموزان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با شما هستیم با جلسه سفرم، جلسه ابتدایی ادبیات فارسی مجموعه علمیست. یه تذکر کوتاه میدم و میریم سراغ درس. شما که دارین ویدیو رو نگاه میکنی حتما کنکور 99 رو دنبال کردی. توی کنکور 99 خیلی از بچه ها رو حساب این که ادبیات فارسی درس آسونه رفتن سر جلسه کنکور، اما اینطور نبود. چرا؟ چون با سطحی خوندن نمیتونستن به جواب برسن، درست به جواب برسن، پی به جواب ببرن، با دو تا رده گزینه جواب ببینن. ادبیات فارسی امسال نشون داد که اگر عمقی نخونی، اگه نکته ها رو بلد نباشی، صرف این که فقط بدون این تشبیه، بدون این استعاره است، نمیتونی به جواب برسی. نکته ها باید در کنار هم قرار بگیرن تا بتونی تو جواب تست رو پیدا کنی. امروز با شما هستیم با یکی از مباحث دستور. خیلی از بچه ها از دستور مینالن، دستور سخته، چجوری باید بخونیم. امروز یکی از مباحث دستور رو براتون آماده کردم. ببینید که با نکته بارون ادبیات فارسی ما توی مجموعه علمیست چقدر راحت شما میتونید تستای کنکور رو جواب بدید. بریم سراغ نقشه طبعی. قبلش توضیح بدم بچه‌ها، ببینید ما توی ادبیات فارسی چند تا نقش داریم. یه سری نقش اصلی هن. مثل چی؟ مثل نهاد، مثل فعل، مثل متمم، مثل مفعول، مثل مسند. یه سری نقشا وابستن، مثل صفت ها. یه سری نقشا اضافی هن یا میتونیم بگیم فرعی هن. مثل چی؟ مثل قید، مثل صفت. اما یه سری از نقشه هستن که بهشون میگیم نقشه طبعی. حالا نقشه طبعی چی هن؟ نقشه طبعی بچه، نقشه طبعی طبعیت میکنن از کلمه قبل از خودشون، از مجموعه قبل از خودشون. تعریفو با من باش. هرگاه کلمه یا گروه کلمه مهمه، کلمه یا گروه کلمه، یعنی چند تا کلمه در کنار هم گروه کلمه رو تشکیل بدن، هم امکان داره که نقشه طبعی رو شکل بدن. هرگاه کلمه یا گروه کلمه از گروه اسمی قبل از خودش پیروی کند، نقشه طبعی ایجاد شده است. یعنی چی؟ از آنجایی که در یک جمله، اینجا مهمه، توی یک جمله دو تا کلمه نمیتونن با هم یه نقش رو بگیرن، دو تا کلمه با هم نمیتونن یه نقش رو بگیرن، پس نقش اولی اصلیه، نقش دومی طبعی. مثل این ضرب المثلی هست که میگن توی قلم رو دو تا پادشاه نیست، اینم دقیقا عین هم. حالا نقشای طبعی بچه ها چیان؟ اینان. نقشای طبعی، سه تا نقش طبعی داریم: معطوف، بدل و تکرار. یه نکته رو بگم، خیلی از بچه ها و خیلی از شما ها وقتی که اسم یه سری از آرایه ها و قسمت های دستور به گوشت میخوری میترسی. اسلوب معادله، نمیدونم حسامیزی، حسن تعلیل، یه کوچولو میترسی، ولی اگه نکتش رو یاد بگیری خیلی راحت میتونی به جواب برسی. این همین نقشه طبعی، اسمش یه کوچولو غلط اندازه، ولی وقتی نگاه میکنی و نکته هاش رو یاد میگیری خیلی راحت میتونی یادش بگیری. بریم سراغ اولین نقش طبعی، معطوف. به واژه یا واژه هایی گفته می شود که بعد از حرف عطف واو بیان. حالا با من باش اینجا رو. باید سه نوع واو یاد بگیری. سه نوع واو باید یاد بگیری. اینجا رو نگاه. واو. واو اول واو ربط. یعنی چی؟ واوی که بین دو تا جمله میاد و دو تا جمله رو به هم ربط میده. یعنی مثلا
محمد به مدرسه رفت و درس خواند. اینجا رو نگاه کن، یه واو اینجا دارم، دو تا جمله رو به هم ربط داده، محمد به مدرسه رفت و درس خواند. این واو بین دو تا جمله اومده، پس چیه؟ واو ربط. واو بعدی، واو میانون بهش میگن. مثل چیا؟ البته این واو میانوند شرط داره، واو میانوند شرط داره مال خود ساختمان باشه، از خود ساختمان واژه باشه. اینجا رو نگاه، مثل چیا؟ مثل رفت و آمد، مثل گیر و دار، مثل آب و تاب. این واو مال خودشه، مال خود واژه است، بهش میگن واو میانبند. و واو آخر واو عطفه. واو عطف یعنی واوی که بین دو تا کلمه میاد، بین دو تا اسم میاد. یعنی چی آقا؟ این مثال رو نگاه کن تا دیگه نگی یعنی چی. با اینکه جیب و جام من از مال و می توهیست، ما را فراغتی است که جمشید جم نداشت. چی می‌خوایم؟ معطوف می‌خوایم دیگه. اینجا رو نگاه، یه واو به من داده، جیب و جام. این واو بین دو تا اسم اومده، پس میشه واو عطف. و نکته مهم اینجاست، کلمه ای که یا گروه کلمه ای که بعد از واو عطف میاد چه نقشی داره؟ نقشه معطوف داره، به همین راحتی. مثال بعدی نگاه کنیم. هنوز قصه هجران و داستان فراق به سر نرفت و به پایان رسید تومارم. هنوز قصه هجران و داستان فراق. اینجا رو نگاه، هجران اسمه، داستان اسمه، بین دوتا اسم واو اومده، کلمه‌ای که بعد از واو میاد میشه معطوف. تموم شد. یاد گرفتی؟ وای به حالت بگینم. بعدی نگاه، پسته و بادام نقل روز نوروز است و من با لب و چشمت نخواهم پسته و بادام را. واوا رو پیدا میکنیم. ما قبلا انواع واو رو گفتیم دیگه، پس نباید قاطی کنی. پسته و بادام، اینجا دوباره یه واو داریم، اینجا یه واو داریم، اینجا هم یه واو. اینجا رو نگاه کن، پسته و بادام دوتا اسمن دیگه. خب پس واوشون واو عطفه و کلمه ای که بعد از واو عطف میاد معطوف. بعدی، پسته و بادام نقل روز نوروز است و من. اینجا رو نگاه کن، فعل تموم شده، جمله تموم شده، نگی واو عطفه ها، نه خیر، این اینو به این ربط داده. پس واو ما اینجا چیه؟ واو ربط. با لب و چشمت، لب و چشم، لب چشم، هر دوتا اسمن، پس چشم میشه معطوف. دوباره پسته و بادام اینه همین اولیه که بادام دوباره نقشه معطوف رو داره. بریم سراغ مثال بعدی. بر حدیث من و حسن تو نیفزاید کس، حد همین از سخندانی و زیبایی ما. واو میخواییم پیدا کنیم دیگه، چرا؟ چون میخواییم معطوف پیدا کنیم. یه واو اینجا داریم، یه واو هم اینجا داریم. نگاه میکنیم ببینیم بین دوتا اسم اومده یا نه. حدیث من، حسن تو، هر دوتاشون اسمن، چرا؟ چون گروه اسمی هم. اینجا رو نگاه، واومون واو عطف دیگه، پس حسن میشه معطوف، درسته؟ خیر، حسن تو با هم خودش یه گروه کلمه است، حسن تو با هم میشه معطوف. حد همین است سخندانی و زیبایی. سخندانی و زیبایی دوتا اسمن دیگه، هزار بار که نمیگن. نگاه اینجا رو، زیبایی اسم، پس معطوف. یاد گرفتی؟
ایشالله که یاد گرفتی. بریم سراغ دومین نقش طبعی، بدل. آسونه، یک کوچولو گوش بده. اسم یا گروه اسمی است که واژه یا واژه قبل از خودش رو توضیح میده. توضیحی هست از کلمه قبلی، توضیح کلمه قبلی رو بهش میگم بدل. نکته مهمش اینجاست، با درنگ همراه هست، یعنی یک کوچولو باید نقش کنی. حالا چی جوری؟ فردوسی شاعر حماسه سرای ایران شاهنامه را پدید آورد. حماسه سرا، سرا نگی یا فردوسی شاعر حماسه سرای ایران شاهنامه را پدید آورد. نگاه کن اینجا فردوسی کلمه است، توضیحی که برای فردوسی داده شده شاعر حماسه سرای ایرانه. این شاعر حماسه سرای ایران توضیحی هست از کلمه قبلی، پس نقشش چیه؟ بدل. نگی تنها شاعرا، چرا؟ چون این گروه کلمه است، همش با هم نقش بدل رو ایفا میکنن. مثال بعدی رو نگاه کن. آقای احمدی مدیر مدرسه سخنرانی خود را شروع کرد. خب این آقای احمدی ما کیه؟ مدیر مدرسه است. این مدیر مدرسه آقای احمدیه، پس توضیحی که برای آقای احمدی داده شده چیه؟ مدیر مدرسه بودنه. این مدیر مدرسه بودن میشه بدل. به همین راحتی. مثال بعدی، مزینان زادگاه دکتر شریعتی در حاشیه کویر نزدیک سبزوار است. مزینان اینجاست، اینجا نیستا، توی جمله اینجاست. زادگاه دکتر علی شریعتی کجاست؟ همون مزینان است. خب نگاه کن، این زادگاه دکتر شریعتی توضیحی از مزینان، پس این زادگاه دکتر شریعتی میشه چی؟ میشه بدل. فهمیدی؟ ایشالله که فهمیده باشی. بریم برای قسمت بعدی تکرار. توی تکرار خیلی باید حواست رو جمع کنی، به این راحتی نیست. زمانی که یک واژه، دو سه تا نکته مهم داره این. یک واژه در یک نقش، در یک نقش دو بار، حالا یا بیشتر، حداقل دو بار برای تأکید، این دوباره مهمه، تکرار بشه و از نظر آوایی، معنایی و املایی یکسان باشن، نقش طبعی تکرار رو به وجود میارن. اینجا رو ببین، سیب آوردم، سیب. ما اگه بخوایم نقشش رو نگاه کنیم، یه منی اینجا بوده که این سیب آورده دیگه، پس من میشه نهاد. آوردم میشه فعل. چه چیز را آوردم؟ سیب را آوردم. این سیب میشه مفعول. همین دوباره تکرار شده، منتها با همون نقش. دقیقا این اتفاقایی که توی توضیح برات دادیم دقیقا برای این صدق میکنه، یعنی هم از نظر آبایی، هم از نظر معنایی، هم از نظر املا یکی هم و توی یک جمله برای تأکید اومده و معنیش هم یکیه. Understand؟ ایشالله. مثال بعدی رو نگاه کن. دریغ و درد که تا این زمان ندانستم که کیمیای سعادت رفیق بود. رفیق، ای داده بید. کلمه تکرار شده، رفیق بود. چه کسی بود؟ رفیق بود. این رفیق و این رفیق عیناً تکرار شدن، هم از لحاظ آوایی، هم از نظر معنایی، همه چی یکسانن، توی یک جمله هم اومدن. این مهمه. حالا من نکته دارم برای این قضیه. تا اینجا شو همه بهت میگن، تا اینجا رو همه بهت میگن، تو همه کتابام هست. اما قضیه‌ای که تو مجموعه علمی است متفاوته توی بحث ادبیات فارسی اینجاست، قسمت نکته باران یا همون نکته بارون خودم. کسایی که توی کنکور موفقن بچه‌ها، که این قضیه نکته بارونه رو بدونن، صرف این که تو بدونی معطوف چیه، بدل چیه، نمیدونم تکرار چیه، فایده نداره. فایده نداره.
باید نکتهش رو بدونی، 1 2 3 4 هر چی که تعداد نکته هست، تا بتونی بری سراغ تستش. با من همراه باش نکته اولو. اتفاقا نکته اول شیطونی طراحاست که تو رو اذیت کنه. نکته اول، ضمایر مشترک میتوانند گاهی در نقش بدل ظاهر شوند و درباره کلمه قبل از خودشون توضیح بدن. یعنی چی؟ یعنی اینی که میگم ضمایر مشترک چیان؟ خود، خیش و خیشتن. اما تعریف رو دیدی؟ این نکته مهمه. این ضمایر اینا زمانی میان که کلمه قبل از خودشون یه ضمیر منفصل بشه. ضمیرهای منفصل چیا بودن؟ ضمیرهای منفصل چیا بودن؟ من، تو، او، ما، شما، آنها، یا همون ایشان. حالا اینجا رو نگاه کن، در رفتن جان از بدن، این مهم ما برای تأکید میاد. اینو یادم رفت، اینم برای تأکید میاد. خب مثال اول، در رفتن جان از بدن گویان هر نوعی سخن، من خود به چشم خیشتن دیدم که جانم میرود. اینجا رو نگاه، میگه چی؟ من ضمیر منفصل هست یا نه؟ هست یا نه؟ هست دیگه، اول گفتیم ضمایر منفصل، من تو ما شما آنها یا ایشان هست. بلا فاصله بعد از خودش چی آورده؟ ضمیر مشترک ها آورده، خود و خیش و خیشتن آورده. پس نگاه کن، این برای تأکید اومده، پس نقشش چیه؟ بدل. یکی از تله های 100% نقشه طبعیه که خیلی وقتا بچه ها رو به اشتباه میدازه. اینو بدون دیگه اشتباه نکن، تموم شد. بعدی، مثال بعدی، تو خود چه لعبتی ای شه سوار شیرین کار، که در برابر چشمی و غایب از نظری. تو ضمیر منفصل هست یا نه؟ اذیت نکن، هست. به اضافه خود اومده دیگه، اگه نیومده برای تأکید هم اومده. پس چیه؟ این خود بدل. بعدی، او را خود التفات نبودی به سید من، من خیشتن اسیر کمند نظر شدم. من ضمیر منفصل، خیشتن، مگه نگفتیم خود و خیش و خیشتن برای تأکید بیاد، بلافاصله بعدش بیاد، چیه؟ بدل. خواهشن سوال اگه اومد دیگه اذیتمون نکن، جواب بده. بعدی رو نگاه، نکته بعدی، وقتی که چند تا نقش معطوف پشت سر هم بیان، دیگه از واو عطف استفاده نمی کنیم. چیکار میکنیم؟ ویرگول میزنیم، همون کاماهه، همون کام. اینجا نگاه، سعدی، فردوسی، حافظ، مولانا از بزرگترین شاعران ادب فارسی هستن. خب اینو که میدون، چیو نمیدونیم؟ این نکته ها رو. گاهی دیگه برای اینکه چند تا کلمه رو پشت سر هم بیارن از واو عطف استفاده نمی کنن. از چی استفاده میکنن؟ از ویرگول یا کاما. اینجا رو نگاه، سعدی خب نقشش نهاده دیگه، فردوسی، حافظ، مولانا، اینا همشون معطوفن، معطوف به آقای سعدی که نهاده. بعدی، نکته بعدی، شبه جمله خود جمله مستقلی هستن. آقا شبه جمله ها، وای، تبریک میگم، خوش اومدی، نمیدونم خیلی چیزای دیگه، تسلیت، از این چیزایی که زیاد استفاده میکنیم و به صورت تک کلمه‌ای هست بیشتر وقتا، یا بیشتر منادا، مثلا ای خدا، خدایا،
اینا اگه اومدن توی یک جمله، جمله مستقلن. اگه اومدن خودشون جملن دیگه. و وقتی واو بینشون بیاد واو عطف نیست. چرا؟ چون ما اول اونجا گفتیم واو عطف بین دوتا کلمه یا اسم بیاد. واو رفت اینجا نگاه کن، دریقا و دردا که عمر بسیار کوتاه است. این دریقا یعنی ای دریق، دردا یعنی ای امان از درد. وای چه مصیبتی. این واو چیه؟ بین دو تا جمله اومده دیگه، چون این خودش یه جمله است، اینم خودش یه جمله است. پس واومون واو عطف نیست و معطوفی شکل نگرفت. یاد گرفتی؟ ایشالله. بعدی، گاهی حرف یا نشانه عطف است. اینجا نگاه، او بیشتر اوقات از تاکسی یا اتوبوس استفاده میکرد. بین دوتا اسم اومده و گفتیم بعضی وقت خودش نشانه عطفه، یعنی جای اون واو عطفه رو گرفته. پس اتوبوس نقشه معطوفی داره. نکته بعدی، حرف یا گاهی حرف ربط است و نباید با نشانه عطف اشتباه گرفت. همون جوری که اونجا یا رو میبینی میگی عطفه، باید دقت کنی بعضی جاها عطف نیست، حرف ربطه. اینجا نگاه کن، یا مکن با پیل بانان دوستی، یا بنا کن خانه در خورد پیل. میگه یا با پیل بانان دوستی نکن، ای جمله مستقل، یا خانه در خور فیل بنا کن. خب ببین خودش مشخص این دو تا جمله مستقله دی. زایه است، داد میزنه، حوار میزنه. پس یای ما یای نشانه عطف نیست. حواست باشه بعضی وقتا هست بعضی وقتا نیست. گفتم کجا هست کجا نیست. وای به حالت اگه قاطی کنی. 6، گاهی ضمیر مشترکی که بعد از نهاد می آید بدل نیست و نقش دستوری دیگری دارد. خیلی مهمه. همونطور که اولی گفتیم خود و خیش و خیشتن بلا فاصله بعد بیان میشن، بگو میشن بدل. بعضی وقتا گفته یه نقش دستوری دیگه میگیرن. شرطمون تو نقشه تبعی چی بود؟ این بود که یکی نقش اصلی یکی نقش تبعیه. اینجا نگاه کن، کمال است در نفس انسان سخن، تو خود را به گفتار ناقص مکن. تو خودت را، اگه جمله رو مرتب کنیم چی میشه؟ تو خودت را به گفتار ناقص مکن. اینجا رو نگاه، این خودت دیگه برای تأکید نیومده، این خودت دیگه برای تأکید نیومده، خودش نقش دیگه داره. تو چه کسی را به گفتار ناقص نکن؟ خودت را. این رای مفعولیه، نشانه مفعوله. پس خودت نقش مفعولی میگیره و با این اولی متفاوته، چون نقششون متفاوته. پس بدل نیست. نکته بعدی، نکته خیلی مهمیه، خیلی گوش بده. هفته ما نکته خیلی مهمیه. اینجا رو نگاه، نقش تبعی تکرار رو با آره تکرار اشتباه نگیر. آقا چی جوری؟ اینجا رو نگاه، نقش تکرار توی یه جمله اتفاق میفته. اصلا نقش تبعی خب همشون توی یه جمله اتفاق میفته. و واژه‌ای که نقش تکرار میگیرد از نظر آوایی، قبلا گفتیم املایی، و مهمتر از همه دستوری، مثل نقش قبلیه، مثل همون سیب آوردن سیبه. اما اینجا آرای تکرار ممکنه تکرار یک واژه باشه. خب این که تکرار واژه هست، آرای تکرار دیگه تکراره، اما ممکنه نقشای مختلفی بگیره، ممکنه نقشای مختلفی بگیره. با من باش اینجا رو.
اینجا رو با من باش. ز دست رفته نه تنها منم در این سودا، چه دست ها که ز دست تو بر خداوند است. ز از ببر در وا برای، اینا حرف اضافه هن دیگه. خب بعد از حرف اضافه دست اومده. دست چیه؟ بعد از حرف اضافه وقتی یه کلمه ها چیه؟ بگو دیگه چیه؟ متمم. چه دست ها که به دست، خب میگیم این دست ها داره تکرار میشه دیگه. پس نقش تکراره، نقش طبعی تکراره. نه خیر آقا جون، نه اینجوری نیست. چه دست ها که به دست تو بر خدا من، خدا بگم چی کارت کنه. ز دست رفته نه تنها منم در این سودا، این بلایی که سر من آوردی فقط نه، چه بدبختایی که گرفتارش میکرد. دست توی این جمله مرتبش که کنی میشه نهاد. دوباره ز مخفف از دیگه، متممه، درسته؟ خب ز دست رفت. حالا یه نفر میاد میگه خب آقا مگه نگفتی باید یه نقش بگیرن؟ خب این متممه، اینم متممه، پس باید نقش طبعی تکرار بشن دیگه. شما داری میگی آرایه تکرار. خیر، اینجا نگاه، ما گفتیم به شرطی نقش طبعی تکرارن که این کش مهم بود که توی یک جمله اتفاق بیفته. ز دست رفته نه تنها منم در این سودا، این خودش جمله کامل مستقله. بعدیا نگاه، چه دست ها که دست تو بر خداوند است، این خودش دوباره جمله دیگه است. پس درست نقششون یکیه، قبول، حرفت قبول، ولی حرف من قبول تره. چرا؟ چون دو تا جمله مستقل داریم و وقتی دو تا جمله مستقل داریم کار به نقش طبعی نداریم. اینجا رو نگاه، انسان باید مانند انسان رفتار کند. خب ما نقش طبعی میخواییم پیدا کنیم دیگه، این انسان تکرار شده، این انسان هم تکرار شده، درسته دیگه. خب انسان باید مانند انسان باشد. یه نکته باریکتر از اون باید بگم، اعداد تشبیه مثل، مانند، چون، بسان، همچون، اینا اگر نقش دستوری ازت خواستن، اگر نقش دستوری ادات تشبیه ازت خواستن، بدون ادات خودشون حرف اضافن و وقتی حرف اضافن خب کلمه بعدشون چی درست میکنه؟ نقش دستوری متمم درست میکنه دیگه. انسان نهاده، درسته؟ درسته دیگه. کی رفتار کنه؟ انسان دیگه، اون کسی که داره اون کار انجام میده میشه نهاد. حالا اینجا رو ببین، گفتم ادات تشبیه اگه گفتیم نقش دستوریشون رو پیدا کنی، نقش دستوری ادات چیه؟ حرف اضافه است. حرف اضافه بعدش چی میاد؟ متمم میاد دیگه. خب پس انسان متمم، نقش دستوریشون یکی بود؟ نه، این نهاد، این متمم. پس اینجا چی هم؟ آرایه تکرارن، نه نقش طبعی تکرار. عمرن اینا رو توی کتابای کمک درسی پیدا کنیم، عمرن، یعنی اگه پیدا کردی من ادبیاتی اصلا میبوسم میذارمش کنار. مثال بعدی، بازم خیلی طراح کنکور اینجوری گولت میزنن. زندگی شور، زندگی شعر، زندگی زیباست. میگی آقا زندگی ها داره تکرار میشه، میگی این زندگی داره تکرار میشه، راستم میگی زندگی داره تکرار میشه. یه جمله هم هست، چرت و پرت نگو، خواهشن چرت و پرت نگو. اینجا رو ببین، ما یه چیزی داریم تحت عنوان حذف، حذف فعل، حذف قرینه لفظی و معنوی. زمانی که دو تا جمله داریم، جمله اول فعلش هست، جمله دوم فعلش نیست، میشه حذف قرینه لفظی. و وقتی که از جمله رو میخونی و میبینی که خب فعلی ندارم ولی از مفهوم و معنی کردنش میرسی به جواب و فعلو به دست میاری، میشه حذف قرینه معنوی. نگاه کن، زندگی شور است، زندگی شعر است، زندگی زیبا است، غیر اینا مگه؟ خب ما هم ما چو حل گشت آسان شد، دست در نکنه. الان داری میگی اینجا رو ببین، زندگی شور است،
جمله مستقله. نقشه طبعی کجا میومد؟ توی یه جمله میومد. زندگی شعر است. زندگی حالا میاد میگه همش نهاده، میشه چی؟ میشه نقشه طبعی تکرار در صورتی که داره اشتباه میگه. هر کدوم جمله مستقلی ان، هر کدومشون برای خودشون نهادن و چی درست میکنن؟ آرایه تکرار میکنن. درست میکنن نه؟ آرایه تکرار درست میکنن. نه خوده. نقش طبعی تکرار. بدل بدون نقش نمای اضافه می آید. خب دست در نکنه که بهمون گفتی. این دوتا مثال نگاه کن. بدل چی بود؟ یه توضیحی بود از اسم قبل از خودش، از اون آقای احمدیه که مدیر مدرسه بود. مدیر مدرسه توضیح بود از آقای احمدی، پس می شد بدل. یا اون آقای فردوسی که بزرگترین حماسه سرا بود، حماسه سراه توضیح از فردوسی بود دیگه. پس اینجا نگاه کن حالا. سعدی شیرین کلام شیرازی از غزل سرایان معروف است. اینو که میدونیم که نکتهشو بهمون بگو. سعدی شیرین کلام شیرازی از غزل سرایان معروف است. خب اینجا رو نگاه. سعدی شیرین کلام شیرازی، این خودش یه گروه کلمه است، گروه کلمه نهادیه. نیا بگو شیرین کلام شیرازی میشه بدلا. چرا؟ چون نقش نما اومده، این خودش یه گروهه و توضیح در مورد سعدی نیست. گفتیم برای بدل اکثر مواقع همراه با مکس و درنگ میاد. سعدی شیرین کلام شیرازی کیه؟ شیرین کلام شیرازی سعدیه. پس اینجا میشه بدل، اینجا خودش یه صفت. فهمیدی؟ خیلی نکته خوبی بودا. نکته شماره 9. کلماتی مانند همه، همگی، جمله، جملگی و اینا اگر بیان گاهی اوقات میشن چی؟ میشن بدل. شهر جمله شوریدند. شوریدند که یعنی شورش کردن، حمله کردن. شهر جمله، این جمله یا جملگی یا همگی توضیح این شهر است. این جمله یا جملگی یا همگی توضیح برای شهره. خب پس نگاه کن، وقتی توضیح برای شهره نقشش بدل میشه دیگه. دنبال چی میگردی؟ آسونه، نکته آسونی بود. نکته بعدی. چنانچه در عبارتی دو کس، دو چیز، سه چیز بیاید و بعد از اون توضیحاتی رو بده، کدوم ویژگی نقشه طبعی بود؟ بدل بود. دو کس را حضرت از دل نرود. بوستان سعدی. دو نفر هستن، دو تا آدم هستن، دو گروه آدم هستن که حسرت از دلشون نمیاد. تاجر کشتی شکسته، وارث با قلندران نشسته. فهمیدید شد؟ خیلی راحت. اینا وقتی اومد، دو کس اومد و یه توضیحی در موردش داد، میشه بدل. چرا؟ چون این دوتا توضیح از این دو کس هست. اومده این دو کسا رو باز کرده، گفته خب یکیش تاجرش کشتی شکسته است، یکیش وارث با قلندران نشسته است. اینجا رو نگاه. بعدی. معطوف همان نقشی را میگیرد که کلمه قبل از خودش باشه. اینو که ما اول تالا داریم داد میزنیم، هوار میزنیم، بدونی دیگه. بهار میگذرد، خیز و دست دل برگیر. ای داده بید. به پای لاله و گل دور عشرت از سر گیر. داریم دنبال چی میگردیم؟ معطوف. پس باید دنبال واو عطف بگردیم. اینجا رو نگاه کن. یه واو اینجا داریم، یه واو اینجا داریم، دیگه هم نداریم. حالا بهار میگذرد، خیز، یعنی بلند شوی تکونی به خودت بده، تکون بده. و بین تو جمله اومده دست دل برو. من نمیدونم چرا این بیت رو آوردم اینجا. بین دو تا جمله اومده واو ربط. به پای لاله و گل دور عشرت از سرگیر. اینجا رو نگاه. لاله، گل. اشتباه نکن، پای لاله است. پس اینجا میشه پای گل. پای لاله چه نوع ترکیبیه؟ میتونم بگم پای لاله تر؟ نه دیگه، ترکیب اصلی نیست، پس ترکیب اضافیه. پس لاله نقشش چیه؟ مضاف الیه.
گل نقشش چیه؟ کلم نقشش مضافون الهیده. چرا؟ چون تبعیت میکنه از این، از این، این فلشه داره کجا میره؟ آقا از این لاله. بعدی واو بین دوتا مصدر حرف عطف است، زیرا مصدرها اسمه. یعنی چی؟ یعنی چی اصلا؟ اینجا رو نگاه، اصلا مصدر چیه؟ فرمول مصدر: بن ماضی به اضافه نون مصدر بشه. گفت به اضافه نون، گفتن، خندیدن، رفتن، خواندن و و و. حالا بشین تا صبح فعل درست کن، مصدر درست کن. مصدر ها اسمن، بین دو تا اسم چی میومد؟ اگر واو بین دو تا اسم میومد معطوف بود کلمه بعدی. ایزد آخر نیافریدتن همه از بحر خوردن و خفتن. خوردن، خفتن، هر دوتاش مصدرن. نیایی بگی این دوتا جمله مستقلا، اون موقع من میدونم اتو. اینجا رو نگاه، خوردن بن ماضی به اضافه نون مصدره، خفتن بن ماضی به اضافه نون اونم مصدره. مصدرا اسم، مصدرا اسم، بین دو تا اسم اگر یه واو اومد واومون واو عطفه. بگو دیگه جونت در بیاد. پس اینا دو تا اسمن دیگه، واوشون واو عطفه و خفتن معطوف. یاد گرفتی؟ خب اینجا نگاه، 12 تا نکته بهت گفتم، بدل و معطوف و تکرار رو گفتیم با 12 تا نکته. برو بگرد تو بازار هر چی دوست داری بگرد. اگه کتاب کمک آموزشی پیدا کردی، اگه کلاس کنکوری پیدا کردی که مثل کلاس کنکور ادبیات علمی است اینجوری نکته برات گفت، ادبیات فارسی ما می‌بوسیم می‌ذاریمش کنار. بریم اینا رو گفتیم دیگه، حالا بذار بریم حداقل یه دو تا تست هم حل کنیم ببینیم اصلا با این چیزایی که فاطمی گفت میتونیم تست کنکور حل کنیم یا نه. خیلی خنگی اگه نتونی بعد این توضیح ها تست حل کنیم. تست و تمرین. اینم بگم این جزوه رو شما خیلی راحت میتونید توی پروفایلتون رایگان دانلود کنید، حالش رو ببرید و کیفش رو ببرید. در تمام گزینه ها به جز جای خالی نقش تبعی وجود دارد. یه نکته بهت بگم، یه نکته بهت بگم، هیچ وقت سوالو نصفه نخون، سوال رو کامل بخون. آقا سوالو بیا کامل بخون. یه موقع اون فعل آخر اونجا منفیه، سوالو نفهمیده که نمیتونی بری سراغ تست. در تمام گزینه ها به جز نقش تبعی وجود دارد. خب وقتی میگه نقش تبعی یعنی هر ستاشو میخواد دیگه، یعنی هم بدل رو میخواد، هم تکرار رو میخواد، هم معطوف رو میخواد، درسته؟ حرفی از نقش تبعی خاص نزده. پس شما باید هر ستا رو توی ذهنت بیاریش. اینجا نگاه، گفته در تمام گزینه ها نقش تبعی وجود دارد بجز، پس ستاش وجود داره، یکیش وجود نداره. خنگ بازی در نیار خواهشن. اینجا نگاه، گزینه الف: استقلال و آزادی فرد موجب ترغیب و ارتقای افراد قابل و سبب تنزل مردم ناتوان و کمهوش. سه تا واو داری، خیلی آسونه. استقلال اسمه، آزادی فرد هم اسمه، اصلا بقیهش رو نخون، تموم شد، معطوف. استقلال فرد معطوف، تموم شد. دوباره این ناتوان و کمهوش، هم این اسمه هم کمهوش، اسم حالا کمهوش صفت. بعدی، پس این رد شد. کاسبان همگی از افزایش قیمت ها سود می بردند و کالاها را احتکار می کردند. همگی، من نکته برات گفتم، این خودش نکته بود. پس این هم داره میره، چون این همگی برمیگرده به این کاسبایی که شیطنت بازی در میارن، میان احتکار میکنن، پدر مردم رو در میارن، پدرشون در بیاد ایشالله. آغاز جنگ های طبقاتی کشمکشی بود که مالداران تازه به دنیا رسیده و اشراف زمیندار را به جان یکدیگر انداخت. خیلی آسونه، خیلی آسونه. مالداران تازه به دنیا رسیده، گروه کلمه است.
مالدارانه، تازه به دوران رسیده. این خودش یه گروه کلمه است. واو اومده بنش. اشراف زمیندار دوباره خودش؟ بگو. خودش؟ گروه اسمیه دیگه. خودش گروه اسمیه. یه ترکیب. پس نگاه کن، واو بین دوتا گروه کلمه اومده. صرفا نه فقط یه کلمه ها. نه فقط بگی ناتوان و کموش دوتا کلمه. نه. ممکنه به صورت ترکیبم بیاد. پس اشراف زمیندار که بعد از واو عطف اومده میشه معطوف. خب جواب دست اومد. اینم داشت. در نهضت قرن پنجم فقط رای دهندگان فقیر شرکت داشتن و توزیع اراضی به هیچ وجه ممکن نبود. خنگ بازی در نیار خواهش نه. این واو نگاه کن. نری بگی واو عطف ها. بین دو تا جمله است. در نهضت قرن پنجم فقط رای دهندگان فقیر شرکت داشتن. جمله هم تموم شد. و توزیع اراضی به هیچ وجه ممکن نبود. دو تا جمله است. بین دو تا جمله چی میومد؟ واو ربط میومد. این ربط و عطف رو قاطی نکن. سوال بعدی. یه کوچولو بهش نگاه کن ببینیم. در حد 10 ثانیه فکر کن. اول خنگ بازی در نیار. بریم سراغ حلش. در کدام بیت نقش تبعی یافت نمی شود؟ یعنی سه تاش نقش تبعی داره، یکیش تو خود چه لعبتی شه سوار شیرین کار. خب اینا که توی مثالا گفتیم، تو خودت از این ضمیراست که بعد از ضمیر منفصل میاد. تو خودت برای تأکیدم میاد. پس چیه؟ بدل. پس این که داشت. هیچ. امروز چنان بزی که فردا چو روی، خندان تو برون روی و گریان همه کس. امروز چنان بزی، یعنی بزیست، از زیستن میاد، یعنی زندگی کردن. یه جوری زندگی کن که وقتی فردا میری خندان تو برون روی و گریان همه کس. با دل خوش بری. خندان تو برون روی و گریان همه کس. نه یا بگی این واو عطفه ها. خندان تو برون می روی. این جمله است. گریان همه کس روند. دوباره حسب قرینه است. این حسب قرینه رو من مفصل توی ادبیات توی کلاسای بعدی حتما میگم. این نگاه کن اینجا رو. خندان تو برون روی. یه جمله مستقله. گریان همه کس روند. اونا میرن دیگه. پس جمله مستقله. واو واو رفت. جواب پیدا شد. ولی خب گزینه‌های بعدی هم مشنوی دوست که غیر از تو مرا یاری هست، یا شب و روز به جز فکر تو هم کاری هست. چی کار کنیم دی؟ مگه کاری غیر از فکر کردن به تو هم داریم؟ ببین چه بلایی سر ما آوردی که توی تدریس ادبیات هم ولت نمی‌کنی. هی خدا. اینجا رو نگاه. مشنوی دوست که غیر از تو مرا یاری هست، یا شب و روز باز داره داد میزنه، هوار میزنه، میگه بیا منو پیدا کن. روز چیه؟ روز چیه؟ بعد از واو اومده. واو بین دوتا کلمه اومده. معطوفه دیگه. فهمیدی؟ خیلی خنگی اگه نفهمیدی. بعدی. به می سجاده رنگین کن، گرت پیر مغان گوید، که سالک بی خبر نبود ز راه و رسم منزل. یه نکته بهت بگم. من همیشه بچه‌های علوم انسانی میگم توی بحث تختی هجایی، اگر شعر رو درست نخونی ول متلی. توی ادبیات فارسی هم اگه نتونی شعر و بیت رو درست بخونی، نمیتونی بری وارد بحث آرایه‌ها و دستور بشی. خواهشاً این نکته رو حواست جمع کن. اگه نتونستی یه بار دوباره بخونی، انقدر بخون تا بتونی روون و سلیس و روون بخونی. به می سجاده رنگین کن، گرت پیر مغان گوید، که سالک بی خبر نبود ز راه و رسم. راه و رسم. راه و رسم. بین دو تا کلمه اومده، واو اومده، کلمه رسم معطوفه. خیلی آسونه. اولش که یه فکر دیگه میکرده. حالا که گفتم سراسر ریاضی 96 بوده. ببینم یه کوچولو فکر کن.
در کدام گزینه دو نقش تبعی وجود دارد؟ یه ذره سخت شده ولی نه خیلی. عاشقم عاشق ستاره صبح، عاشق ابرهای سرگردان. این خیلی عاشق بوده، خیلی داغونه، خدا به دادش برسه. عاشقم عاشق ستاره صبح، عاشق ابرهای سرگردان. عاشقم، عاشق هستم، خودش جمله است. عاشق ستاره صبح دوباره هستم، پس اینم خودش جمله است. عاشق ابرهای سرگردان هستم، خودش جمله است. چی بگم من در مورد این بیت؟ نداره. بعدی و نگاه. آتش زنم به خرمن امیدت با شعله های حسرت و ناکامی. حسرت ناکامی، واو بین دو تا اسم اومده هزار بار. حسرت ناکامی، ناکامی معطوف. فهمیدی؟ اینو که میدونستی. ای مرغ دل که خسته و بیتابی، دمساز باش با غم او دمساز. یه واو اینجا داریم، دو تا دمسازم تکرار شده. بازم داریم، فکر کن. ای مرغ دل که خسته و بیتابی، دمساز باش با غم او دمساز. ای مرغ دل که خسته و بیتاب هستی، خسته و بیتاب، دو تا صفت آورده. خب صفت هم جزء اسم حساب میشن دیگه. واو بین دو تا اسم اومده، پس چیه؟ این معطوف. دمساز باش با غم او دمساز باش، دمساز باش. این دمسازه هی داره تکرار میشه، عین همان آوایی املایی دستوری هم عین همان. پس نقش تبعی تکرار داره. اینم یادم رفت بگم، نقشای تبعی تکرار آرایه تکرار رو درست میکنن، اما آرایه تکرار، هر آرایه تکراری نقش تبعی تکرار نیست. این خیلی جمله مهمیه، بروش فکر کن ببین باید چیکار کنی. بعدی، اکنون منم که در دل این خلوت و سکوت، خلوت و سکوت. آن یه نکته رو قبل این بگم، ای مرغ دل که خسته ای یو بیتابی. اگه بود خسته ای و بیتابی، این دوباره یه اسنادی میشه، یعنی دوتا جمله میشه، یعنی اینجوری میشه. ای مرغ دل که خسته هستی، بیتاب هستی. ولی نیاورده، گفته ای مرغ دل که خسته و بیتابی. اگه یی داشت یهش میشد یه اسنادی. حواستو جمع کن، و وقتی اسنادی میشد خودش میشد یه جمله مستقل. فهمیدی؟ اکنون منم که در دل این خلوت و سکوت، ای شهر پرخروش تو را یاد میکنم. نداریم غیر از این واو، تکرار که نداریم، بدلم که نداریم، همین دیگه، چیز دیگه هم نیست. خلوت، سکوت، بین دوتا اسم. چقدر من اینو گفتم؟ میخوای یاد نگیره الان؟ بین دوتا اسم واو اومده، کلمه بعدش میشه معطوف. سوال بعدی، اذیتمون میکنه. سراسر زبان 93، فکر کن روش. نقش تبعی در کدام گزینه با سایر گزینه ها متفاوت است؟ اینقدر سخت شده، خنگ بازی در نیار خواهش. اینقدر سخت شده، نه اینقدر. نقش تبعی در کدام گزینه با سایر گزینه ها متفاوت است؟ وقتی میگه نقش تبعی یعنی هر ستاش، یعنی معطوف، بدل، تکرار. امیر از آن جهان آمده به خیمه فرود آمد. مال درس قاضی بسته. امیر از آن جهان آمده یعنی از مرگ برگشته، نجات پیدا کرده، اون قضیه کشتیه و خدم و هشم، اون چیزایی که میدونید دیگه چه خبر شده اونجا. امیر از آن جهان آمده به خیمه فرود آمد. تا اینجا چیز نداشتیم، نه تکرار، نه بدل، نه معطوف. و جامه بگردانید، لباسش رو عوض کرد. تر و تباه شده بود، واف واف، خیلی در به داغون شده بود. برنشست، سوار شد. حالا میخوایم پیدا کنیم. امیر از جهان آمده به خیمه فرود آمد، هیچی، جمله است. و جامه بگردانید،
پس این حذف میشه. این واو حذف میشه چون واویه که بین دوتا جمله اومده و واو ربط نه عطف. جامعه بگردانید و تر و تباه شده بود. دوتا دوباره جمله است. تر و تباه شده بود. جامعه بگردانید. پس این واوم میره خدافظ. تر و تباه بین دوتا کلمه اومده. پس اینجا واو عطف داریم. پس معطوف داریم اینجا. گزینه بعدی. این برنشست هم که خب دوباره بین دوتا جمله اومده میشه واو ربط. بعدی. گفت بونصر را بگوی که امروز درستم. توپ توپ. و در این دو سه روز بار داد آیان اجازه میدیم که حالا یه نیم نگاهی هم به ما بندازی. که علت و تب تمامی زایل شده. یعنی حال خراب هم خوب شده بود. این بیماریه و اینا تموم شده. حالا گفت بونصر را بگوی که امروز درستم. یه واو اینجا داریم. و در این دو سه روز بار داد آیان که علت و تب تمامی زایل شود. بدل و تکرار نداشتیم. دو تا واو داریم. باید ببینیم واو ربط یا عطف. امروز درستم. یعنی حالم خوبه. همون توپ به توپ همه. و در این دو سه روز بار داد آید. یعنی بهتون اجازه میدیم. بین دو تا جمله اومده. واو ربط. که علت و تب تمامی زایل شود. علت یعنی بیماری و تب. همون تب کردن و درجه حرارت و اینا که داشته میسوخته طرف. اما خب انگار خوب شد. دو تا اسمن. بین دو تا اسم واو اومده. پس تب چیه؟ معطوفه. آقا این دو تا معطوف شد. پس یک کدوم از اینا جواب. بعدی. این مرد بزرگ و دبیر کافی. مرد بزرگ دبیر کافی. واو. به نشاط قلم در نهاد. این خیلی خوشحال و اینا. تا نزدیک نماز پیشین. این یک اسپیس میخواسته نذاشتیم اینجا. یه فاصله. تا نزدیک نماز پیشین از این مهمات فارغ شده بود. نداریم دیگه چیزی اینجا. فقط این واوست. مرد بزرگ ترکیبه. دبیر کافی هم ترکیبه. گروه اسمی هم. بین دوتا گروه اسمی خدایا. یعنی واقعا واو اومده دیگه. واو بین دوتا گروه اسمی دبیر کافی معطوف. جوابمون پیدا شد. جوابمون داله. حالا چرا داله؟ بررسیش میکنیم. امیر را یافتم آنجا بر زبر تخت نشسته. ما یه زیر داریم زبر. حواستو جمع کن. مخنقه در گردن و عقده همه کافور و بوالعلای طبیبم نشسته بود اون پایین ماینا. امیر را یافتم آنجا بر زبر تخت نشسته. مخنقه در گردن عقده همه کافور. اینجا اگه لغت بلد نباشی و ندونی نمیتونی این تستو بزنی. پس نگاه کن ادبیات فارسی زنجیروار به هم وصله. اینو یاد نگیری اینو یاد نمیگیری. اینو یاد بگیری اینم یاد میگیری. شرط داره. شرط چه میده که تلاش کنی و با ما همراه باشی. امیر را یافتم آنجا بر زبر تخت نشسته. مخنقه در گردن. مخنقه بچه یعنی گردن بند. چی نمیشتی؟ و عقده همه کافور. عقدم دوباره یعنی گردن بند. خیلی من خوش خطم. نمیدونم چرا اتفاق میفته اینجا. حالا مخنقه در گردن همون عقده همه کافور است. درسته؟ این مخنقه در گردنه همینه. این توضیح برای اینه. فهمیدید شد؟ مخنقه در گردن. یه گردن بند توی گردنش بود. عقده همه کافور. کافور مالی شده بود. قبلا هم خب کافور برای دفع بیماری و نمیدونم اینا استفاده میکردن. حالا این وقتی توضیحی از اینه کلمه و گروه کلمه ای که توضیحی از کلمه قبلش بود چی بود؟ چی بود؟ بدل. سه تا معطوف شدن. این یکی بدل. جواب گزینه 4. سراسر زبان 93 مثل آب خوردن حل شد. نقشه طبعی رو با هم خوندیم. دیدین که چقدر آسون بود. دیدین که چقدر
ببین اینجا رو با من باش، بذار با این بگو. توی بحث نقشه طبعی همه کتابا و همه کلاس ها میان میگن خب مثلا نقشه طبعی اینان، معطوف این ویژگی ها رو داره، بدل این ویژگی ها رو داره، تکرار هم این ویژگی داره. ولی جزوه‌ای که این قضیه رو از بقیه جزوه ها متمایز میکنه جزوه نکته بارون ماست. توی نکته بارون ما 12-13 تا فکر میکنم نکته بهت گفتیم و هر کدوم از این نکته ها خودش خیلی راحت تو رو به جواب میرسونه. با ما همراه باش توی مجموعه علمی سمسال اتفاقی عجیب غریبی توی ادبیات خواهد افتاد. انقدر سلیس و روون و راحت برات ادبیات توضیح میدیم که اصلا از خودت باشه دفترچه کنکور رو بدم برید سراغ 25 تست ادبیات. امسال بچه‌های 12 هم که رفتن کنکور 12 هم دادن به یه دانش آموزی که تقریبا ادبیات خوب خونده بود میگفتیم خب تو تقریبا 80% رو میزنی، حداقل 80% رو باید بزنی وگرنه خنگی. ولی وقتی از جلسه میمدن بیرون اون حالا یه سری هم میگفتن سوالا غیر استاندارده و حالا مخصوصا بحث تاریخ ادبیات که بیت داده بودن گفته بودن، وقتی از جلسه میمدن بیرون میگفتیم که خب این سوالا رو چون بختگیر بود این سوالا رو تو اگه بیایی مثلا 50% بزنی خیلی کار کرد. این سبک توضیح و این سبک درس دادن هر جایی پیدا نمیشه. اینو بی تعارف دارم میگم دیگه. ببین این درس و این توضیح و این فیلمو تو داری رایگان میبینی، خیلی راحت داری میبینی. برو مقایسه کن، برو مثلا بحث نقشه طبعی رو با فلان کتاب مقایسه کن، با فلان کلاس مقایسه کن اگر به این صورت بود. ولی اگه به این صورت نبود خواهشم با ما همراه باش. اینو دارم خواهش ازت میکنم. چرا؟ چون دوست دارم که موفق شی، دوست دارم که به یه رده خوب برسی، به یه رتبه خوب برسی، به یه دانشگاه خوب برسی. ادبیات فارسی هم الان انقدر مهم شده که واقعا بچه ها بیش از درسای دیگه یه عمومی روش سرمایه گذاری میکنن. چرا؟ خب ضریبش بیشتر، ضریبش بالاتر، کمکت میکنه که توی دانشگاه راحت تر قبول شی، کمکت میکنه که رقیبا رو بزنی کنار. با این سبک درس دادن مطمئن باش موفق میشی، با این سبک مطالعه کردن مطمئن باش موفق میشی. ببین ما تستای ادبیات فارسی رو، اون تستایی که به مخصوصا تستای آخری که مال سراسر ریاضی بود، مال سراسر زبان بود، با نکته‌هایی که بهت گفتم مثل آب خوردن حلش کردیم. طراحای کنکور غیر از این چیزی نمیتونن بدن. فرق تو با دانش آموز دیگه اینه که اون دانش آموز اگه نکته‌ها رو بدونه موفق تر. چرا این نکته‌ها رو تو ندونی؟ همین الان ثبت نام کن، همین الان شرکت کن. قطعاً توی کلاس ادبیات فارسی ما فکر می‌کنم 30 جلسه ادبیات براتون در نظر گرفتیم. توی همه هیته‌ها همه چیزو شامل میشه، لغت و املا رو شامل میشه، املا رو شامل میشه، تاریخ ادبیات رو شامل میشه، نمیدونم آرایه ها، دستور قرائت، همش با این سبک درس دادن قطعاً. ببین صد کنکور یه چیز عجیب غریبی نیست، تو خیلی راحت میتونی به صد کنکور برسی، خیلی راحت میتونی درصد خیلی بالایی از ادبیات کسب کنی به شرطی که نکته ها رو یاد بگیری. چون بدل و معطوف و تکرار درسمش یه ربع 5 دقیقه است، ولی اصلی نکته هاست، اصلی بحثیه که تو بدونی. اینا رو بدون مشکلت حل میشه. انشالله که تک تک شما عزیزان رو در جلسات بعدی مجموعه علمی توی درس ادبیات ببینم. برای همتون آرزوی موفقیت دارم. انشالله که سالم و تندرست و پیروز باشین. خدا نگهدار. آقا سلام. مخلص.